مردم میگن آقا جان ما اگر تو خیابون رفتیم لباسمون نابهنجار بود، روسریمون رفت کنار، چرا گشت ارشاد ما برخورد میکنه؟ اما فوتبالیستا حق دارن برن توی کشورهای خارجی زناشون رو لخت کنن، عکسای ناهنجار با زناشون بگیرن، رفتار نابسامان و ساختار شکن با زنهاشون داشته باشن. توی جمهوری اسلامی فوتبالیست حریم امن داره، کسی جرئت نمیکنه چیزی بهش بگه. چرا این تبعیض وجود داره؟ خب ما مردمم یه درصدی مثل زن اون فوتبالیسته رفتار کنیم. گشت ارشاد برای ما مردم میذارید، خب چرا توی فوتبال برای این زنای فوتبالیستا نمیذارید؟ بعد طرف میاد میگه زندگی خصوصیمون دلمون میخواد هر جوری بگردیم. خب مردم هم میگن دلمون میخواد هر جوری بگردیم. مردم الان شاکیان از تبعیض در جمهوری اسلامی که فوتبالیستا و سینماگرای سلبریتی 100 برابر مردم از امکانات برخوردارن، حقوق میگیرن. سر و صداشون هم بالاست. در رعایت نکات اخلاقی، شؤونات اجتماعی، شؤونات شرعی و دینی ذره رعایت نمی‌کنن. میدونن خط قرمز در جامعه تو مسائل دینی و غیر و ذالک چیه. جامعه رو ملتهب میکنن و عملا این برخوردها رو صورت میدن، اما جامعه با اونا، سیستم با اونا کار نداره. نظام با فوتبالیستا کار نداره، با هنرپیشا کار نداره. اینا راحت فساد اخلاق رو اشاعه میدن. یک قهرمان فوتبال نمیدونم تو اتومبیل، توی اتوبوس تیم ملی نمیدونم فاحشه دعوت میکنه، اون یکیشون نمیدونم میره تو تیم فلان بازی کنه، نمیدونم یه دختری رو حامله میکنه، بعد چقدر پول اونو باید تو دادگاه اون کشور بده. اون یکی خب جوانای طرفدار اینا تو فوتبال نگاه میکنن میبینن چه جالب زندگی هرهاری مسلکی، کثافت کاری. فقط تو جمهوری اسلامی برو گل بزن دیگه. تو جمهوری اسلامی مدیران ورزش هر چی بخوای در اختیارت میذارن، کسی نباید کار. این تبعیضه. اگر روابط ناسالم اخلاقی برای فوتبالیستا و سینماگرا رواست، خب چرا گشت ارشاد تو خیابون با مردم برخورد میکنه؟ اگه مردم باید رعایت کنن، خب چرا سینماگرها و فوتبالیستا رعایت نمیکنن؟ فوری یه سینماگری که مثلا زنش چادری باشه یا یه فوتبالیستی که زنش چادری باشه رو میندازن جلو، همشون میرن پشت سر اون قایم میشن. همه فوتبال که همون یکی که زنش چادریه که نیست. بقیه کثافت کاری بقیه رو جمع کنید.